یا من خیلی گشنمه یا این خیلی خوشمزه است. سلام بچه‌ها، به همدیگی خوش اومدین. امروز میخوام این پیده مرغ خوشمزه رو بهتون یاد بدم. من خودم عاشق پیده مرغم. امروز میخوام بهت یاد بدم چطوری به ساده ترین روش درستش کنی. با من همراه باش. درست کردن خمیرش خیلی راحته بچه‌ها. آرد رو توی ظرف گود میریزم و به اندازه 1 لیوان از آرد دستو رو کنار میذارم. وسط آرد رو خالی میکنم و شیر ولرم و آب ولرم و شکر و خمیر مایه رو اضافه میکنم، میذارم 5 دقیقه بمونه. بعد نمک رو به آرد اضافه میکنم و کم کم هم میزنم تا خمیر شکل بگیره. تو این مرحله چون خمیر هنوز چسبناکه، آرد رو کم کم بهش اضافه میکنم و ورز میدم. برای من به شخصه این بهترین روش درست کردن خمیره. یه مقدار آرد رو نگه میدارم و در آخر کم کم اضافه میکنم. اینجوری نه خمیرم شل میمونه نه سفت میشه. اینجا رو باید دقت کنید که آرد خیلی زیادی نباید بهش اضافه کنید. مثل من کم کم اضافه کنید و خوب ورز بدید تا زمانی که خمیرتون یه ذره جمع شه و منسجم شه و در حد خیلی کم چسبناک بمونه، مشکلی نداره. آردای مختلف با هم یه ذره متفاوتن. ممکنه آردی که من توی دستور نوشتم مثلا 5 لیوان برای شما کمتر بشه. خمیر که یه ذره جمع شد و منسجم شد، روغن رو کم کم بهش اضافه میکنم و اینجوری ورزش میدم حسابی. حدود 10 تا 15 دقیقه خمیرتون رو باید حسابی ورز بدین. من عاشق این کارم. خمیر که به یه بافت نرم و لطیف رسید، چونه بگیرید و بذارید توی ظرف چرب شده. دقت کنید اگه خمیرتون رو مثل من میخواید بذارید توی یخچال و چند ساعت بعد درستش بکنید، باید میزان خمیر مایه‌تون رو کمتر بریزید که توی دیسکریپشن کامل مقدار مواد رو بهتون گفتم. خب من رفتم بیرون و برگشتم خونه. خمیر رو از یخچال درآوردم، یکم تو دمای محیط بمونه. توی این فاصله مواد پیده رو درست کردم. من ترکیب مواد با سینه مرغ رو درست کردم. شما میتونید به دلخواه هر مخلوطی که دوست داشتید درست کنید. یخچال پروسه به عمل اومدن خمیر رو کند میکنه. برای مواقعی که مثل من عجله دارین، میتونین خمیرتون رو صبح درست کنید و عصر خمیر رو از یخچال در بیارید و بذارید یه ذره تو دمای محیط بمونه استفاده کنید. فقط میزان خمیر مایه رو باید کمتر بزنید. حالا برای مواد میانی، سینه مرغ رو با یک کم اسپری روغن و سیر تفت دادم تا رنگ سینه مرغ تغییر کنه. بعد سبزیجات و ادویه رو اضافه کردم و تفت دادم و گذاشتم کنار. حالا پف خمیر رو بگیرید و روی سطح آرد پاشی شده بذارید. نیازی به ورز دادن اضافی نیستش. به چونه های مساوی تقسیم کنید. اندازه چونه ها و تعدادشون بستگی به خودتون داره که توی سبد هواپز یا سینی فرتون جا بشه. حالا هر چونه رو با وردن خوب نازک بازش کنید. گوشه های خمیر رو میتونید مثل من پنیر بریزید و اینجوری خوب فیکسش کنید و رولش کنید، ولی این کار نیازی نیست. میتونید فقط بدون پنیر برگردونید دو طرفش رو. اول پنیر پیتزا رو بریزید و از مواد مرغتون بریزید وسط خمیر. کناره هاشو میتونید با مخلوط یه دونه زرده تخم مرغ و 1-2 قاشق شیر خوب رومال کنید و یه مقدارم کنجد بپاشید. من در آخر یه ذره آویشنم ریختم که خوش عطرش بکنه. درجه حرارت و زمان پخت برای فر و هواپز رو توی دیسکریپشن کامل نوشتم. در نهایت این شد نتیجه کار. فقط نگاش کن که چقدر خوشگل و جذابه. از طعمش نگم که
که فوق العاده خوشمزه است و مطمئنم عاشقش میشی. بهت پیشنهاد میکنم حتما درستش کن. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن و برام کامنت بذار. خوشحالم میکنی سابسکرایب کنی یا همدیگی رو به دوستاتم معرفی کنی.